دهاتن از نیروهای دولتی با وسایط نظامی در حال بیرون شدن از شهر زرنجان و به گفته منابع راهی ایرانند. شماری از اعضای مجلس انتقاد می کنند که به غیر از نیروهای کماندو نیروهای دیگر بی درگیری بخش ها را به طالبان واگذار می کنند. زفت مدیریت در مخترخه چی اصلاً در ماهنگی در قوه و ترمنز نه چو کلونه نو اما غا نتیجه داوه چی ولایتون سخوت سوال ولسوالی سخوت سوی. در کنار این هرچند بسیج شدن هزاران تن از نیروهای مردمی در ماهای اخیر امیدواری حکومت را برای جلوگیری از گسترش فعالیت‌های طالبان افزایش داد، اما به گفته مردم جنگ شبرغان نشان داد که به غیر از پسر مارشال دوستم و شماری از اعضای شورای ولایتی در شبرغان و رهبری جنگ هرات از سوی اسماعیل خان، نیروهای خیزش مردمی نقش چندانی در پس زدن حمله‌های طالبان در بخش‌های دیگر نداشتند. دا کوم مشرانو چې د چوکۍ لپاره خپل غږ پورته کوو او راجګي د اوس مهال ولې غلیتوب اختیار کړی، ولې غلی دي؟ از مردم من خواهش میکنم با دزی باد هسته با گپ و ناق و مفت و هر کس فریب نخورن و خودشان تصمیم بگیرن. اما یکی از سخنگویان مارشال دوستم بی پروایی های حکومت را در تجهیز و فرماندهی امکانات به نیروهای مردمی از علت اصلی گسترش جنگ میداند. حمایت مرکزی را تا اون روز نداشت و بالاخره امروز شاهد سقوط اکثریت نقاط شهر شبرغان هستیم. با این حال مارشال دوستم پس از افتادن زادگاهش به دست طالبان امروز با رئیس جمهور دیدار کرد. مهمترین پیشنهاد مارشال دوستم اعلام نبودن وضعیت نظامی در افغانستان بوده که این مورد هم از سوی رئیس جمهور افغانستان مورد استقبال قرار گرفته. 3 روز پیش رئیس جمهور غنی اعلام کرد که دستور افزایش شمار نیروهای ویژه را به 45,000 تن داده است. برنامه جلب و جذب با روند استخدام نیروهای تازه کماندو و هم از میان نیروهای دفاعی و امنیتی و هم از بیرون از این چارچوب آغاز شده. هم‌اکنون شمار نیروهای ویژه به حدود 20,000 تن می رسد. نیروهایی که بار اصلی جنگ را بر دوش می کشند.